سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین هر جایی که هستین. امی قسمت دومیم پیرن زرد است که من اینجا دامنش میدوزم. قسمت اولش دیده باشین که بریشش بود و یک مقدار شدوختم و اینجا درز دامن میدوزم. درز دامن که دوخته شد باز کمرش چینی ماشینی میتون درجه ماشین کلان میمونم، من تو چرخ میکنم، باز نخ چرخ کش میکنم، همین نه تارا کش میکنم که چینی بخوره. خب چی میشه مرتب میکنم، اندازه بالاتر میکنم و اینجا مرکش میدوزم. خط سایزش که دوخته شد بالا تنیشه و دامن میچسبونم. اینجا بالاتنش اول خوب برابر میکنم. وقتی دیدم که اندازه بود بالاتنه در دامن خوب برابر باشه، باز وقت بالاتنه رو میچسبونم. ببینید دستیم چینا رو مرتب میکنم. این چینا رو خوب مرتب کرده میدوزم و چینا خوب برابر در کل جاش پخش شده. ببینید به این شکل دوخته شده. که دوخته شد باز زنجیرکش میدوزم. اول زنجیرک کوک میندازم باز میدوزم. این یک دانه پای جدید است که من نو گرفتیم، اول این دفعه است که قدش میدوزم. نمیفهم که چه رقم است. این دفعه اول که قد از میدوزم. قبلا یک دانه از یک لنگه ها داشتم و هم خوب بود و یا هم خوب است، بد نیست. و دفعه اولیم است که میدوزم. اگر کسایی که پای زنجیرک میخواین بخرن هر دویشان خوب است، ولی او که یک پایه داره و خیلی خوبتر است که در بعضی چیزا که او استفاده میشه باز این نمیشه. ببینید ما زنجیرک اول خوب کوگ انداختیم بسته میکنم. ببینیم برابر که بود باز میدوزمش. ببین خوب آمده، هیچ دیده نمیشه، خوب صاف خوش آمده. ببینید اینجا وقتی آستا رو میدوزیم باز ما دوباره هم یک لنگه ها رو بند کردیم. اینجا او پای زیب کار نمیده دیگه. اینجا یک لنگه ها خوب است که اینجا به درد میخوره و اینجا ما وقتی آستاش میدوزم پس می پای زیب دیگه رو بسته کردم. او دیگهش وی که نو گرفتیم بود اینجا باز به درد نمیخوره. این یک خوبیش است که در بعضی جایا تیکای موردار اینا رو هم که بدوزی، در بعضی جایا امو این خوب به درد میخوره زیادتر.
دوخته شد. یک دفعه دیگه هم در جان من کردیم میتونم ببینم که صحیح است یا نه. صحیح بود. جالیشه میچسبونم. اینجا جالیش سرایشانیش زیرای بغلش دورای خانش میدوزم، باز میچسبونم در بالاتنه. اینجا من دورای یخن باریکه هم قاد میکنم، کش نمیکنم، هم تو حالت خودش میمونم، باریکه قاد میکنم. اگر کش کنین سعی کنین کش نکنین، اگر کش کنین یک کم اگر کش به لبای یخن لق استاد میشه، باز زیاد خوب نمیه. اما تو حالت خودش کنین، باریکه قاد کنین. اینجا من از این گلای خودش یک دانه قیچی میکنم، در سر فیفا میمونم، قد دستیم میدوزم که همین جای فیف درزا دیده نشوه. از میتو میدوزم ببینین قد دستیم که درز دیده نشوه سر درز. اینجا آستینایش میدوزم،
و این یک قسم مرواریدکا داره. ببینین هیچ کنده نمیشه. مرواریدها در پشت قلاب شده بود. صدای شمال است، چون صدای شمال زیاد است. و این مرواریدها یک رقم قلاب شده بود که هیچ کنده نمیشد. باید قسمت های درس کنده شود که درس دوخته شود. و این خیلی محکم بود. اولین چیزی بود که من دیده بودم تالی را. هیچ کنده نمیشد. به خاطر موقع پای زیب میدوزم. ببینین پای زیب میدوزم که از بیخی از امورا دوخته شود که درس زیر درس نشود. جالی شده بالاتر چسباندیم. یالی همی لبای تکره لبای گیپورش در آوردیم. در سر درس قدیس میدوزم. در سر درس قدیس میدوزم و آستر نمیگیرم. فقط در روی خودی کار میدوزم. قدیس میدوزم. ببینین آستر نمیگیرم که نخواهیم از روی آستر دیده نشوه. اما تو آستر رو آخری میدوزم. اینجا جالیش قیچی میکنم به خاطر که خود ساتن از نوزکرد بود. من از جالی میتونم نزیرش که یکم بفگه یک سوچه جالی کتاتر از دامن باشه و یک قیعی که میکشم اضافه است. 3 متر بود جالیشم. از درازش هم میکشم، از برشم یکم میکشم. درس دوختیم یا چین میتونم تو چینی ماشینی میتونم. باز نخه کش میکنم که چین بخورم و باز دوالتا نمیچسبونم. یک آستر دیگه است که آستر است در روی جالی میگیرم که وقت پشتن اذیت نکنه و خوبم تمیز بیایه. در روی درس میگیرم در روی جالی و پلیت داده میرم. کلان است دیگه، ای از کمر کلان است. من ایره پلیت داده میرم که برابر شود. ببینین به این شکل دوخته شده و داخل میندازم. همین تو پاک صفا بیایه و آخری آستر در روش میدوزم. یا آستری بالاتنه را آخری در روی درس میدوزم. ببینین به این شکل. اینجا همه جالی پایینش میدوزم
همین جالی را میتونیم به طرف راسته میدوزم. این جالی را هم خوب به دالت خودش بگیرین، کش نکنین. این جالی هم کش میده. دمی لوای دامن در طرف راسته میدوزم، باز طرفی چپه برمیگردانم و یک چرخ از طرف چپه میکنم. و اینم دقت کرده بودین آسان دوختش. خب اگر زیاد صحیح سر جاش دوخته نشود دودار کش میره. ببینید آستر بالاتنه را من آخری قدیست میدوزم. دوختیم ببینید قدیست در روی درس میدوزم که داخلش خوب صاف بیه. ببینید دوخته شده. این پشتش است، پشتش هم تو دراز است، دکمه داره بالایش. ببینید به این شکل آمده. یک کمی قدر زبده پیرنی آبی فرق میکنه، فقط این سرایشانش فرق نداره، دوری خانش هم ساتن نداره. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. شما هم درست کنین، بدوزین، استفاده کنین. اگه خوشتان اومد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای جدیدی من با خبر شین. تشکر میکنم از کسایی که لایک کردن، سابسکرایب کردن، کامنت ماندن. خدا حافظتان تا ویدیوی بعد.